الان بریزی یکی پیدا میشه که بگی مشکل. دیدی با تیشرت و شورت داشتن میرفتن؟ آره اینا این هوا براشون هوا خوبه. یارو اون روز سر کار آلمانی میگفت من این تابستون راضیم، خیلی هم گرم نشدم اذیت شه، ولی هوا خوبه. گفتم آقا چه تابستونی نیست، همش داره بارون. از این تابستون هنوز ما تابستون ندیدیم. بارون داره میاد. کدوم تابستون؟ ولی من راضیم. بیسکویت میخوای بیارم؟ هم میگم میخوای؟ من میگم شیرینی بخوریم الان میریم بالا. من نه منم نه واقعا. تو خوب مخورم نمیخوایم بریم بیایم. تخم مرغ داریم مگه؟ نه اگه بود میخوردیم خوب میشد. صبح بخیر. خب تازه دارم بیدار میشم، کم کم میفهمم تخم مرغ هم نداشت.